درود بی‌پایان به ایران، درود بی‌پایان به همه شما دوستان نزدیکی بیننده این برنامه هستین. امروز 4 تیر ماه برابر با 25 جون 2025 میلادی هست و این برنامه که تقدیمتون میکنم گزارش اخبار و اینا نیست. میتونم بگم که یه جور شاید اسمش بشه گزارش تحلیل یا گمان زنی از اتفاقات پیش رو بر اساس دریافتی که خودم داشتم از اخباری که تا الان اتفاق افتاده و پیشینه تاریخی بسیاری از این اخبار. میخواستم افکارم رو با شما به اشتراک بگذارم. راجع به آینده ایران بعد از این جنگ 12 روزه که بین اسرائیل و جمهوری اسلامی بود، نه بین اسرائیل و ایران، 2 سناریو الان پیش رومون هست. سناریو 1 سناریوی اتم هست یا سناریوی اورانیوم هست. سناریوی 2 هم سناریوی معنویات هست. بریم بر سراغ سناریوی 1. سناریوی 1 که سناریوی اتم این هستش که اون محتویات به اصطلاح سایت فوردو میگن، حالا چیزایی که تو اخبار همجوری ذره ذره میدن بیرون که ما هم مثلا بهمون دارن در حقیقت این هدزاپی میدن که بابا مثلا یه همچین چیزی بوده. میگن که انقدر اورانیوم اونجا بوده، نمیدونم چند صد کیلو اورانیوم اونجا بوده یا چند تن اورانیوم اونجا بوده که مثلا 60% به بالا بوده و با این مقدار اورانیوم میشه 8 تا 10 تا بمب اتم درست کرد و این بسیار خطرناکه. و بعد از اینکه اونجا رو بمباران کردن، حالا میگن قبلش رفتن آوردن بیرون، اینا به همه به صورت شایعاته. مثلا عوامل جمهوری اسلامی میگن ما در آوردیم بیرون، عوامل مثلا موساد هم میگن ما آوردیم بیرون. البته ترامپ تو همین کنفرانس مطبوعاتی که امروز داشت تو لاهه هلند گفتش که نه، اینا نمیشد اینا رو آورد بیرون و قبل از اینکه چون میدونستن که ما قرار اونجا رو بزنیم فرصتشو نداشتن از اونجا بیارن بیرون و اونجا یه جوری منهدم شده که دیگه نمیشه رفت و این اورانیوم رو از اونجا آورد بیرون. این چیزی بود که ترامپ امروز گفت توی لاهه هلند، توی همون کنفرانس ناتو بود دیگه، برنامه نشست ناتو بود و یک کنفرانس مطبوعاتی نسبتا کوتاهی برگزار شد بعدش و اونجا ترامپ این حرفا رو زد. به هر حال تا حدودی این سناریو منتفی هست ولی به نظر من هنوز امکانش هست و این به این ترتیب هستش که بمب اتمی گلگوشه توی ایران درست میکنن و بعدم به تلافی میزنن به اسرائیل و بعدم دیگه هیچی دیگه، هم منطقه به گند کشیده میشه هم بعدن اسرائیلی‌ها میان ایران بمباران میکنن. یعنی این منطقه زیبا و بکر خاورمیانه از نظر پتانسیل هایی که برای تجارت داره منطقه ایران و عراق و اینا واقعا جای بکری است و منطقه بسیار زیبا، سرشار از منابع زیرزمینی، منابع طبیعی هست و خب مردمش که از بین میرن و این منطقه غیر قابل سکونت میشه برای سالیان سال، شاید برای قرنها و یا 10 سال و در ضمن این بدان معناست که میتونن منابع طبیعیشو راحت تاراج کنن و ببرن چون دیگه مردم اینجا نیست. این یه سناریو است، سناریو بسیار وحشتناکه. سناریوی دوم سناریوی معنویات هست که میتونه خوب باشه میتونه هم بد بشه، اما بدش هم یعنی بدترین حالتش هم از سناریوی اول خیلی بهتره. بنابراین میپردازیم به این سناریو. منطق واقعی این روزهای دنیا چیه؟ پوله که همه جا حرف اول میزنه و پولی که امروز از ایران و خاورمیانه در میارن ناشی از تاراج منابع طبیعی ایران هست و ایجاد هرج و مرج، ایجاد جو ناامنی و ترس و ارعاب در کل منطقه برای اینکه بازم بتونن این منابع طبیعی رو ارزونتر ببرن. یعنی از کشورهای دیگه هم مثلا فرض کنید وقتی که اینجا این منطقه ناامن هست، کمپانیای نفتی که میان قرارداد می‌بندن به خاطر این ناامنی که جمهوری اسلامی درست کرده قراردادهای یک طرفه تری می‌بندن، با منت میان اونجا مثلا چاه نفت میزنن یا مدیریت میکنن استخراج این، حالا نفت و گاز اون چیز ملموسی که جلوی چشم ما هست، بسیاری از منابع دیگر رو خود ایران هم که انواع اقسام معادن و منابع طبیعی شو دارن راحت
تاراج میکنن میبرن. و اما حالا میرسیم به اینجا که خب کی داره میبره اینا؟ مثلا ما میگیم آمریکا کی هست؟ یه نفری شخصی داریم به اسم آمریکا، سیاستمداران آمریکایی مثلا پول میذارن تو جیبشون، این منابع برمیدارن میذارن تو جیبشون، یا اینکه یه صاحبان دیگه ای داره آمریکا. ببینید وقتی ما میگیم آمریکا یا حتی چین یا هر کدوم از این کشورها، پشت اینها یک سری میتونم بگم جذابیت های مالی، یه سری آدمایی هستن که پول در میارن، همون منطقه پول هست، یه سری کمپانی هستن، کورپوریشن هستن، بانک هستن که اینها یه سری صاحب دارن. یعنی مثلا این بانک های بزرگ، بانکی مثل چیس منهتن، سهامدارای اصلیش خانواده راکفلر هستن. یه سری خانواده هستن که اون پشت قایم شدن، پشت این اسامی، پشت این اسمهای کورپوریشن ها، سهامی عام، سهامی خاص، اون پشت قایم شدن و دارن این پوله رو، یعنی در نهایت اونا دارن مدیریت میکنن و کنترل میکنن. و در ضمن این صاحبان کمپانی ها مثلا در یک کشوری مثل آمریکا از طریق سیاستمداران، یعنی به نوعی تونستن کنترل سیاستمداران رو هم به دست بگیرن و از طریق اونها نیاتشون رو پیش ببرن. حالا به چه نوعی تونستن این کنترل رو به دست بگیرن؟ بازم همون منطقه پول هست، از طرح معنویت، از همون راه با این لابی که درست میکنن سیاستمداران رو به خدمت میگیرن. قبلا برنامه‌ای درست کردم در این زمینه، توضیح دادم که چطور میتونن بیان سیاستمداران آمریکایی رو به خدمت بگیرن، به غیر از اینکه به خود منافع مردم آمریکا صدمه میزنن. نمیدونم خوراک، غذای غیر استاندارد به خورد مردم میدن، غذایی که مردم مریض میکنه و بعد داروها رو چند برابر قیمت به مردم میفروشن. اینا کارهایی هست که در داخل آمریکا انجام میدن. اما در سیاست خارجی هم دستی بر آتش دارند و سیاستمداران آمریکایی رو کنترل میکنن که مثلا فرض کنید در فلان کشور کودتا بشه، انقلاب بشه، حکومتشو بندازن، حکومتشو بیارن، یه حکومت دیگه بیارن سر کار تا قراردادها رو راحت‌تر ببندن. در خود ایران خودمون شاهد بودیم که در سال 1979 یا 1357 این اتفاق افتاد با همکاری و همراهی سازمان امنیتی آمریکا CIA و البته بخشی از حکومت سابق. همکاری بود بینشون تا تونستن اون حکومت رو بیارن پایین و این حکومت دست نشانده رو بیارن سر کار و البته استفاده از ناآگاهی مردم، نادانی وسیعی که در مردم وجود داشت و اصلا نمیدونستن که داره چطوری مردم ایران رو غافلگیر کردن به نظر. حالا نمیخوام بپردازیم به اون بحث، اما این خانواده ها از ایران و خاورمیانه به طور مشخص پول خیلی خیلی زیادی به جیب زدن و دارن میزنن همچنان. و این داستان یک داستانیه که امتداد داره، یعنی اینکه این مسئله مثل یه بانک نیستش که برن حمله کنن یه بانک رو بزنن و یه پروژه مثلا چند ساعته، یه هفته، 2 هفته، یه روزه، یه ماهه، اینجوری نیست. این یه چیزی که در جریانه، یعنی ماه به ماه، همین الانی دارین شما این برنامه رو میبینید، ماه به ماه این تاراج منابع طبیعی ایران و ایجاد ناامنی داره پول برمیگردونه به این کمپانی ها و کورپوریشن ها و اینا ماه به ماه دارن برداشت میکنن از این. برای اینکه این امتداد داشته باشه، این دزدی من اسمشو میذارم، نیاز هست به یک سیستم. سیستم چیه؟ مثل همه جای دنیا، مثل آمریکا و بقیه کشورهای دنیا، یک تعداد سیاستمدار هستن که یک نظام حاکمیتی رو به وجود میارن و از طیف‌های گوناگون هم هستن دیگه، چپ، راست، نمیدونم، دموکرات، جمهوری‌خواه، تو ایران اصلاح طلب، اصولگرا، تا همه جای دنیا احزاب مختلف. برای چی؟ برای اینکه توجه افراد بیشتری از جامعه رو جلب کنن به خودشون و فکر کنن که اوکی ما خودمون داریم تصمیم میگیریم. ولی بازی یک چیزه، یعنی مردم آمریکا هیچ وقت اصلا روحشون هم خبر نداشته که داره CIA شون
با بودجه پولی که از مالیات دهندگان آمریکایی میگیرن داره مثلا یک حکومت مادون تاریخ ما قبل تاریخ مثل آخوندها رو سر کار میاره تو ایران و بعدم قراره این حکومت دشمن آمریکا بشه. اصلا کسی نمیدونست، هیچ رسانه هم دست خودشون بوده دیگه. برای همین مردم آمریکا اصلا بی اطلاع بودن از این مسئله، ولی این به اسم مردم آمریکا تموم میشه، همونطور که جنایت‌های جمهوری اسلامی در سوریه به اسم مردم ایران تموم شد. یعنی یک بازیه، این سیستم یک سیستمی هستش که در نهایت به وسیله همون خانواده ها داره اداره میشه. اما و در ضمن این سیاستمدارانی که در ایران الان، یعنی این سیستمی که الان در ایران هست و داره سود میرسونه به این خانواده ها، با سیاستمداران آمریکا که سیستم آمریکا باشه در ارتباط بوده، از قبل از انقلاب هم در ارتباط بوده، این ارتباط وجود داشته و حتی میتونم بگم که این ارتباط نامشروع و بیشرمانه باعث شد که اون اتفاق تو ایران بیفته، اون فاجعه در ایران رقم بخوره و بعد هم همچنان از روز اول تا الان این ارتباط وجود داشته، علنی و مخفی. علنیشو مثال براتون میزنم، خود جواد ظریف رابطه‌ای که با جان کری و حتی جو بایدن داشته، این به صورت علنیشه. پشت پرده و مخفیش هم خیلی بیشتر از این حرفا بوده. اینی که مثلا رحیم صفوی بچه‌هاش توی کالیفرنیا، توی به اصطلاح لس آنجلس شاپینگ مال دارن، این در نتیجه این اتفاق هست. در نتیجه اینی که مثلا صدای آمریکا به نفع جمهوری اسلامی اخبار پخش میکرد، اینها اتفاقی نیست، این به خاطر اون رابطه بین سیاستمداران هست و نفوذ این و نفوذ اون. فکر کنید مثلا سیاستمداران ایران کلا سر اونا گذاشتن یا اینا کلا سر اینا، نه، این وسط فقط سر مردم داره کلا میره و این یک رابطه ای هستش که بین اینا برقرار هست و همچنان این داستان ادامه داره تا اینکه حالا ما رسیدیم به سال 2016 و اینکه یک شخصی به اسم آقای دونالد ترامپ اومد و برخلاف همه استانداردها و نرم‌های این نمایش انتخاباتی که در آمریکا برگزار میشه، اومد و با اولین حضورش در عرصه سیاست آمریکا تونست در میان بهت و حیرت همه رسانه ها و همه بسیاری از سیاستمداران یک راست وارد کاخ سفید بشه و بشینه اون نوک هرم قدرت و از اونجا شروع کنه به انجام دادن این سری کارها. و اینجا لازمه که من یه توضیح کوچیک خدمتتون بدم برای اینکه اینو بهتر بفهمیم هممون راجع به خود تاریخ آمریکا. ببینید، آمریکا، ایالات متحده آمریکا در اثر مبارزه با به اصطلاح استعمار انگلستان که آمریکا می‌دونید بخشی از دولت انگلیس که از دارایی‌های دولت انگلستان بود و اینجا یک سری از سیاستمداران آمریکایی زیر بار این رابطه نرفتن، زیر بار این پرداخت مالیات اضافه نرفتن و یک جنگ را افتاد. 3-4 سال جنگ به اصطلاح با بین آمریکا و جنگ با دولت انگلستان یا بریتانیا اتفاق افتاد و خیلی هم کشته شدن توش و خلاصه بالاخره در 4 جولای 1776 میلادی آمریکایی‌ها موفق شدن که امپراتوری انگلستان یا دولت بریتانیا رو شکست بدن و اعلام استقلال کردن. و از همون تاریخ تا امروز، یعنی از همون تاریخ اون چون دولت انگلستان هم باز 2 مرتبه پشت سرش یه سری خانواده هستن، درسته، یک خانواده سلطنتی هستن در رأسش، پیشانی قضیه است، ولی پشت اون خانواده سلطنتی یک سری از خانواده‌های ثروتمندان بزرگ هستن که داشتن این کارا رو میکردن. نه فقط در بسیاری از مستعمره‌های دیگه‌ای که در سراسر دنیا داشتن، یکیش آمریکا بود، جای دیگه هم بود که اینا همون یکی حالا بعداً نمیخوام وارد اون بحث بشم، میخوام برگردیم به خود تاریخ آمریکا که ببینیم چه اتفاقی افتاد در آمریکا. و از اون تاریخی که اعلام استقلال شد در آمریکا، این خانواده ها سعی کردن که با این سیاستمداران جدید آمریکا که حالا مستقل هم شدن رابطه برقرار کنن و بتونن 2 مرتبه یه جوری از این طریق معنویاتی به چنگ بیارن.
که خب موفقم بودن، از همون ابتدا تا حدودی موفقم بودن، ولی خب یه سری از سیاستمداران آمریکایی جلوشون وایسادن و در این راه خونهای زیادی ریخته شد. بسیاری از این رئیس جمهورهای آمریکا که ترور شدن، 5-6 تا رئیس جمهور آمریکا ترور شدن، رسما ترور شدن یا خیلیشون کنار گذاشته شدن، اینا همش نتیجه برقراری اون رابطه است و اتفاقات ناگوار دیگه‌ای که بعدش افتاد. همینجور این تکرار شد و این خانواده ها تونستن که کنترل آمریکا رو 2 مرتبه به دست بگیرن. حالا قبلا زیر مثلا به این بود که آمریکا مستعمره دولت بریتانیا است، الان 2 مرتبه اون خانواده ها تونستن از یه راههای دیگه‌ای به این قدرت برسن به آمریکا و این باعث شد که اتفاقاتی بیفته. مثلا اون داستانی که آقای کورت ولدان نماینده سابق پنسیلوانیا رفت توی مصاحبه با تاکر کارلسون توضیح داد، کتاب نوشته اصلا کاندان تو ترور، راجع به این که مثلا عملیات 11 سپتامبر ما خبر داشتیم و خیلی دستی اجازه دادن که اتفاق بیفته و اینکه مثلا با قاسم سلیمانی CIA در ارتباط بوده. اینا رو وقتی خوب بهش فکر می‌کنیم می‌بینیم که خب مثلا اون مأمور CIA چه نفعی داره که بره با قاسم سلیمانی، نفع شخصی نداره که، اون داره وظیفه یه شغلی رو بهش دادن، یه تسکی رو بهش دادن، داره اون کارش رو انجام میده و اون مأمور هم یه آدم حقوق بگیری که حالا 2-3 برابر بیشتر از حقوق، در دیگه بدترین حالت اینه که مثلا یه 2-3 برابر بیشتر، 4-5 برابر حقوقی که باید بگیره رو بهش پول دادن که این رابطه رو مخفی نگه داره و این رابطه برقرار. یه تعدادی از مامورا رو اینجوری خریداری کردن. این وسط یه سری از مامورا هم این چیزا رو دارن میبینن و مخالفن با این داستان، اما برای اینکه کارشون از دست ندن، زندگیشون خراب نشه، سکوت کردن و خودشون زدن با اون را و این اتفاق افتاده. خلاصه میخوام بهتون بگم در این شرایط طبیعیه که یه سری از میهن پرستان و آزادیخواهان در آمریکا بخوان در برابر این سیستم بایستن و بخوام با این قضیه مقابله بکنن، به خاطر اینکه واقعا زندگی رو به مردم آمریکا هم تنگ کردن. یعنی این سیستم همینجوری داره میاد جلو، سیرمونی هم نداره و خلاصه این هستش که طبیعی هستش که یه سری از میهن پرستان، میهن دوستان و میتونم بگم آزادی خواهان، آدمایی که وجدانشون زنده است هنوز، خواستن با این سیستم بجنگن. این عده، این میهن پرستان 4 طیف مشخص دارن. یه سریاشون از نظامیان هستن که خب از نزدیک دارن میبینن چه اتفاقاتی داره میفته و این قدیمی است. نظامیان از 1917 یکی از فرماندهان ارشد نیروهای نظامی آمریکا در برابر این سیستم ایستاد که البته بعداً هم به کنار زده شد و بله های سرش آوردن. و طیف دوم طیف سیاستمداران هستن، مثل همون آقای کورت ولدان یکی از نمونه هاش هست و بسیاری از سیاستمداران دیگه که از این قضیه با خبر میشن، وجدانشون زنده است، زیر بار نمیرن، میخوان در برابر این سیستم بایستن و بازم کنار زده میشن. که در مصاحبه با تاکر کارلسون میخوام این مثالش رو فقط بگم که آقای کورت ولدان توضیح داد که چجوری کنار گذاشته شد از راهیابی مجدد به کنگره آمریکا. و طیف سوم ثروتمندان هستن. بعضی از ثروتمندان مثل خود دونالد ترامپ و ایلان ماسک هستن، تعدادشون کم نیست. ثروتمندان دیگه هستن که میبینن که بانک ها چجوری با پشتوانه سیاستمداران دارن سر مردم و کلاه میذارن، پولای مردم میخورن، یه دفعه ریسشن درست میکنن، تورم درست میکنن و این وسط مردم آمریکان که ضرر میکنن. به هر حال این ثروتمندان هم خود همین خانواده کندی یکی از همون خانواده‌های ثروتمندی هستش که به نوعی با این سیستم به مقابله برخواسته. یعنی دلیل این که اصلا جان اف کندی و برادرش وارد عرصه سیاست شدن یکی از دلایلش همین بود، چون اینا یکی از خانواده‌های ثروتمندی بودن که متوجه شدن که یک کلاهبرداری بزرگ داره در آمریکا اتفاق میفته و یه جور دیگه ای آمریکا مستعمره یه سری خانواده شده و خواستن با این قضیه بجنگن. به هر حال این داستان این طیف سوم هست. طیف چهارم هم خبرنگاران هستن. خبرنگاران کسانی هستن که مستقیم روی شکل دادن افکار عمومی نقش دارن و اینها هم دیدن که تو این رسانه‌های اصلی چطور اخبار دروغ داره به خورد مردم داده میشه و خواستن با این قضیه مقابله بکنن.
و یه سریاشون اومدن بیرون از اون سرویس ها و الان هم به خاطر اینترنت دیگه هر کسی اومد برای خودش یه پادکستی زد، بالاخره تونستن اثر بذارن روی افکار عمومی مردم و خلاصه همکاری این 4 طیف سبب شد که شخصی به اسم دونالد ترامپ، البته مدیریت و اجراش با دونالد ترامپ بود، به قول شادروان مانوک خدابخشیان ترامپ زبل، تونست با پشتوانه اون آدمای دیگه که تو اون 3 طیف دیگه بودن بیاد و این پروژه رو عملی بکنی. یعنی از همون راه انتخابات نمایشی، با اینکه نمایشی و تلویزیونی بود ولی بالاخره یک راه بود. یعنی حسنی که داشت این سیستم آمریکا این بود که بالاخره یک قوانینی وجود داشت که مجبور بودن درش نقش رعایت بشه و مردم هم ناظرش بودن، بالاخره نظارتی روش بود. این شد که درجه تقلب و اینجور چیزا به حداقل خودش رسید، به خاطر اینکه مردم حضور داشتن و نظارت داشتن و این خبرنگارا تونستن ذهن مردم رو روشن کنن که مردم حضور بیشتری داشته باشن، چششون بازتر باشه و این مسائل رو نگاه بکنن و خلاصه اینجوری شد که در میان بهت و حیرت همه سیاستمداران و کارشناسان و تحلیلگران اجاره‌ای رسانه ها، دونالد ترامپ تبدیل شد به رئیس جمهور، وارد کاخ سفید، پیروزمندانه وارد کاخ سفید شد و شروع کرد به انجام یک سری تغییرات اساسی. در همون 4 سال نخست کارهایی که دونالد ترامپ انجام داد بدبین‌ترین میهن پرستان در اون 4 طیف رو هم متقاعد کرد که بیان با ترامپ همکاری بکنن. این شد که بعد از اون 4 سال خونه نشینی اجباری و به نظر من تقلبی که در انتخابات قبلی شد و 4 سال ترامپ به اجبار از قدرت کنار گذاشته شد، توی این 4 سال فرصت پیدا کنه که تیم قوی تری بسازه و حضور آدمی مثل رابرت کندی از دموکرات های 2 آتیشه و تولسی گبرد که اصلا سناتور دموکرات بود در این گروه، این تیم جدید دونالد ترامپ مؤید این هستش که تیم فعلی تیمی بسیار قوی تر و از طیف های گوناگون تر هست و خیلی خردمندانه تر عمل میکنه. به هر حال ما الان با این گروه طرفیم، با این گروه از سیاستمداران آمریکایی طرف هستیم. اما برمیگردیم به سناریوی دوم که همون معنویات بشه. خب گفتیم که راه رسیدن به معنویات در حال حاضر، یا اون گروه قبلی، اون خانواده هایی که دارن سیاستمداران آمریکایی رو کنترل میکنن، راه رسیدن به معنویاتشون در ایران و خاورمیانه یکی تاراج منابع طبیعی هست و دوم ایجاد ناامنی و هرج و مرج در این منطقه تا بتونن منابع طبیعیشو با قیمت ارزونتر ببرن. این میتونم بگم که یک راه ابلهانه‌ای هست. اما کیا دارن اینجوری پول در میارن از خاورمیانه؟ همون کسانی که این گروه ترامپ و این گروه جدید سیاستمداران آمریکایی که به رهبری ترامپ هست باشون سرشاخن و این گروه تو اون 4 سال قبل متوجه شدن که برای پیروزی بر این خانواده ها تنها یک راه وجود داره برای پیروزی بر این خانواده ها و اون این هستش که جنگ رو در همه جبهه ها با هم جلو ببرن. یعنی نه تنها هم در داخل و هم در خارج. و اینجاست که میرسه به ما ایرانی ها، چون مهمترین و ارزشمندترین سرمایه و دارایی این خانواده ها در خارج از ایران، در خارج از آمریکا و اروپا، خاورمیانه است. ایران، خاورمیانه به مرکزیت ایران، یعنی ایران کلید خاورمیانه است. بنابراین اینجاست که به ما مربوط میشه، با ایرانی ها مربوط میشه. و این هستش که بعد ببینیم که سناریوی دوم چجوری میخواد انجام میشه. آیا راه دیگه‌ای نیست برای پول درآوردن از خاورمیانه به غیر از این که مردم خاورمیانه رو تحت ظلم و فشار قرار بدن تا بتونن منابعش رو ارزونتر بدزدن، از اونجا تاراج کنن؟ راه دیگه‌ای نیست؟ نمیشه جور دیگه از خاورمیانه پول درآورد؟ چرا؟ یه راهی هستش که خیلی بیشتر از این میشه پول درآورد از خاورمیانه و اون تقویت مردم خاورمیانه است، تقویت مردم ایران هست.
مردمی که درآمد بیشتری دارن در وهله اول مالیات بیشتری پرداخت میکنن، در وهله دوم یک بازار مصرفی قدرتمند به وجود میاره، این بازار مصرفی بزرگ به وجود میاره. به طور مشخص راجع به ایران، مردم ایران در طی این سالها، در طی این 46 سال تو محدودیت‌های زیادی که توسط جمهوری اسلامی اعمال شده زندگی کردن و این مردم الان تشنه این هستن که چیزای جدید استفاده کنن. یعنی به محض اینکه پول به دستشون برسه همه چیزای جدید رو میخوان تجربه کنن، ماشین نو بخرن، خونه نو، همه چیزاشون رو میخوان نو کنن و اینا یک بازار مصرفی بزرگ به وجود میاره. سودی که این بازار مصرفی به وجود میاره خیلی بیشتر از سودی هستش که کمپانی‌های نفتی در میارن، خیلی بیشتر از سودی هستش که کورپوریشن هایی که در چین و اینجور این ور اونور دارن مثلا معادن ایران رو تخلیه میکنن. و اینم بهتون بگم چین هم باز دو مرتبه همین قضیه، یه سری سیاست ندارن و یه سری کمپانی و کورپوریشن ان اون پشت که دارن این کارا رو انجام میدن، که این کمپانی و کورپوریشن ها رو اگه برین خوب از نزدیک ذره بین بزنین روشون، میبینین که باز دو مرتبه رد پای همین خانواده ها رو درشون میبینین، همین خانواده های جی پی مورگن و نمیدونم راکفلر و بقیه، یکی دوتا نیستن، زیادن، مثلا شاید 50-60 خانواده مختلف هستن که نفوذ دارن در به اصطلاح کمپانی و کورپوریشن های بزرگ دنیا. و این خانواده فقط هم آمریکایی نیستن، اروپایی هستن، هندی هستن، چینی هستن، خیلی از کشورهای مختلف هستن، اصلیاشون اروپایی و آمریکایی هستن، به اون چیزی که من فهمیدم تا اینجا. و خلاصه این هستش که راه دیگه هست برای پول درآوردن از ایران و خاورمیانه. اما چرا راه دوم رو اون خانواده ها دوست ندارن و نمیخوان که از اون راه پول در بیارن؟ چون از مردم، از اینکه یک ایران مستقل به وجود بیاد، چون این ایران رو تهدید میدونن برای خودشون، یک مردم قدرتمند و یک کشور قدرتمند، و همونطور که مردم قدرتمند آمریکا رو هم تهدید میدونن، همینجوری در حال تضعیف مردم آمریکا هستن. این انگیزه رأی دادن به دونالد ترامپ شد توی آمریکا و روندی که داشت دنبال میشد در آمریکا برای تضعیف مردم آمریکا بود. مردم قدرتمند در نهایت میشن یک تهدید. یعنی اینی که مثلا دونالد ترامپ میاد مثلا تعرفه میذاره روی چین، به پشتوانه قدرت مردمشه، به خاطر اون بازار مصرفی که آمریکا داره میتونه این کار انجام بده. اینی که چین مجبور میشه که باز وقتی میگیم چین، باز مرتبه اون کورپوریشن ها و اینا میرسه به همون خانواده، مجبور میشه که سرخم کنه، کوتاه بیاد و یه جورایی با هم دیل کنن. ترامپ دیل میکره، کسی هستش که معامله میکنه، معامله گر هست و توی این کار خیلی خوب بوده، برای همین تونسته موفق بشه تا الان توی عرصه، چه در عرصه به اصطلاح اون تجارت شخصی و خانوادگیش، چه در عرصه سیاست، موفقیت‌های چشمگیر داشته، واقعا تاریخی است. یعنی تا همینجا هم رکورد ثبت کرده به نظر من از خودش، کارهایی که انجام داده. به هر حال این معامله‌گری به پشتوانه قدرت مردم آمریکاست، برای همین اینا از قوی شدن مردم میترسن. مردم ایران هم میتونن تبدیل بشن به مردم آمریکا، یعنی همین قدرت میتونه در ایران به وجود بیاد و این به ضرر اون کمپانی ها و کورپوریشن هایی هستش که عادت کردن به تاراج و میخوان کنترل داشته باشن. در ضمن این سیستم فقط میخواد حتما همه چی رو کنترل کنه. اینی که مثلا میان مناپولی میکنن که برخلاف کپیتالیسم هست، که من همیشه گفتم که اصلا این چیزی که شما در آمریکا میبینین کپیتالیسم نیست، این مناپولی این کورپوریشن ها هست. یعنی مثلا اگر در عرصه نفت و کمپانی نفتی بوده، تهش میرسه به یک کمپانی نفتی، اون پالیسی گذاشته، یه قانونی گذاشته برای همه کمپانی نفتی، همون رو رعایت میکنن و اینجوری هستش که رقابت از بین رفته و اینا نهایت سود رو میتونن اینجوری ببرن و چون قدرت مردم اون مناپولی رو از بین میبره، اون اینی که انحصار باشه، همیشه در انحصار باشه رو از بین میبره. این انحصار در اطلاع رسانی و در عرصه رسانه از بین رفته به یاری اینترنت
و همینطور نسل جدیدی از ثروتمندان آمریکایی که مخالف اون ثروتمندان قبلی که انحصارگرا هستن و اینها میخوان این سیستم به هم بزنن. اینا یعنی میخوام بگم شرکای ترامپ هستن، شرکای ترامپ و اون کسانی که دارن بر علیه اون خانواده می جنگن، در مقابل اون خانواده، نمیخوام بگم در علیه هم نیست، بر مقابل اون خانواده بلند شدن، این گروه هستن. به هر حال اینجوری هستش که ما رسیدیم به برگردیم به ایران و اینکه خب خیلی خوب، حالا به سناریوی دوم که هم سناریوی معنویات هست. پس از یه راه دیگه ای میشه از خاورمیانه و ایران پول در بود و اون راه تقویت مردم ایران هست، تقویت مردم هست، حالا چه ایران چه تمام هر کشور دیگه، مردمی که قدرتمند بشن، نظر مالی توانایی بالایی داشته باشن، تولید کننده باشن، اینا پول بیشتری برمیگردونن به سیستم و سیستم سالمتر هست. اون سیستمی که زیر ظلم و فشار هست سیستم معیوب هست، یک سیستم مریض هست، سیستمی هستش که درش فساد هست، درش دزدی هست، درش جنایت هست. ولی سیستمی که آزاد هست، سیستمی که درست کار میکنه، سالمتر هم هست و به نظر من استیبلتر هم هست، باثبات‌تر هم هست. اینجاست که میرسیم باز دو مرتبه همون سناریوی دوم رو باید به هم بررسی کنیم، ببینیم که خیلی خب حالا الان میخوان من این برنامه رو دیشب نشستم نوشتم و میخوام مطابق همین نوشته و جلو برم، برای همین بعد تیکایشو بخونم دوباره. خب حالا اینی که سناریوی دوم میشه روی کار بردن سیاست مداری، یا دو تا راه هست. یعنی باز دو مرتبه ما به خود سناریوی دوم دو تا احتمال داره برای اجراش. یکی این که همین سیاستمداران فعلی تغییر رفتار بدن و آدم شن، یه جور دیگه رفتار کنن و بتونن که کمک کنن که مردم قوی بشن. سناریوی دوم هم اینه که اصلا کلا این سیاستمداران عوض کنن با یه سری سیاستمدار جدید که از قبل باهاشون معامله شده و قراره که اونا این رفتار رو ادامه بدن، جلو برن. خب اون قسمت اول، یعنی احتمال اول 60 روز اول وقتی که ترامپ داد بهشون برای مذاکره، برای همین بود، برای اینکه اینا تغییر رفتار بدن، که خب عملا شکست خورد و ما الان در یک مرحله دیگه هستیم. در چه مرحله هستیم؟ در مرحله هستیم که نظام حاکم بر ایران که اسمش جمهوری اسلامی هست، اهرم اتمش رو از دست داده برای تهدید و ارعاب. اهرم اتم رو از دست داده، اهرم موشک رو از دست داده، اهرم سرکوبم تا حدود زیادی دنده ها شکسته. یعنی اینکه دیگه توانایی قبلش نداره. یعنی جمهوری اسلامی امروز توان سرکوبش به شدت تقلیل پیدا کرده نسبت به 12 روز پیش. قرارگاه ساراللهش از بین رفته، قرارگاه سید و شهداش در شهرهای از بین رفته، سازمان بسیجش از بین رفته. بسیاری از گردانندگان اینها، یعنی مهمتر از اون ساختمان‌هایی که خراب شده، اون افرادی که توش بودن اونا مهمترن، اونا از بین رفتن. پلیس فتا کلا ساختمانش اومده پایین و نابود شده. دیدین دیگه ساختمان سوخته است الان. تمام اون سرورهایی که اطلاعات مردم داشت جاسوسی میکردن از مردم، اینا همه از بین رفته. در نتیجه توان سرکوب جمهوری اسلامی تا حدود زیادی رفته پایین. بنابراین یک فرصت هست برای مردم که این تغییر سیاستمداران به دست مردم اتفاق بیفته. این خیلی قشنگتر و شیکتر هست تا اینکه یه دولتی بیاد یه دولتی رو سرنگون کنه یه دولت دیگر بذاره سرجاش. اینی که مردم این کار بکنن خیلی تر و تمیزتر هست. برای همین هستش که اینجاست که نقش ما مردم ایران مهم میشه و میتونه در تعیین
این معادله در این معادله نقش بسیار پررنگی داشته باشه. حضور ما در وهله اول، حضور ما، چه حضور فیزیکی، حالا اونایی که در ایران هستن به هر نحوی که میتونن، چه حضور مجازی، همین دوستانی که الان در خارج از ایران دارن فعالیت میکنن در فضای مجازی، کار خودشون رو دست کم نگیرن. بسیار بسیار مهم است که چگونه حضور دارن در این فضا. و این هستش که این حضوره از همه چی مهمتر است که این تغییر به دست مردم واقعا به دست مردم و مطابق خواست مردم اتفاق بیفته. حمایت از این شخص و اون شخص باز دو مرتبه یک بازی نمایشی است. اون چیزی که برای ما باید مهم باشه به عنوان مردم ایران این هستش که چون ببینید جامعه ایران الان یک جامعه آماده جهش هست و برای اینکه بتونه جهش خوبی داشته باشه تا اونجا که میتونه بپره باید سقفش بلند باشه یا اینکه اصلا سقف نداشته باشه، یعنی بعد همون سقف رو بشکافیم. و این چطور میتونیم این کار انجام بدیم؟ یکی این که مهمترین خواسته ما باید آزادی بیان باشه. آزادی بیان این سقف رو میبره بالا. دلیل موفقیت مردم آمریکا هم و قدرتمند شدنشون هم همین بوده. این که آزادی بیان در قانون اساسیشون هست، حق آزادی بیان. این یکی از مهمترین خواسته هاست که ما میتونیم داشته باشیم. حق پرسشگری، یعنی هیچ کس مقدس نیست. از هر کسی شما میتونید سوال کنید، از هر مسئولی، از هر مقامی که مسئولیت به دست داره، مخصوصاً باید بر اساس قانون پاسخگو باشه. و این هستش که اون سقف رو واقعاً برمی‌داره و اجازه میده که ما دیگه بتونیم جهش کنیم و سرمون به چیزی نخوره. این هستش که برای اینکه ما بتونیم به خواسته ما چیه؟ خواسته ما داشتن سیاستمداران ایران دوست، سیاستمداران سالم، پاسخگو، توانا، شایسته است. توانا، شایسته، پاسخگو. این سه تا از همه مهمتر هست و این شایستگی و تواناییشون هم باید قابل ارزیابی باشه. ما باید بتونیم ارزیابی کنیم که این شخصی که الان رفته توی این پست نشسته چقدر شایستگی این کار داره، چقدر توانایی این کار داره، تحصیلاتش چیه، گذشتهش چیه، رزومش چی است و بعد پاسخگو باشه در قبال کارهایی که چه برنامه‌ای که ارائه میده چه کارهایی که انجام میده بعداً پاسخگو باشه. این هستش که ما میتونیم این سقف رو ببریم بالا و نقش ما امروز حضور درست است. یعنی از این وقت و انرژی که در فضای مجازی حتی در همین اینترنت میگذاریم باید به نحو احسن استفاده کنیم برای تضمین یک آینده خوب در ایران، برای تضمین آینده درخشان و با شکوه کشورمون. و اون این هستش که ما این کار خودمون رو دست کم نگیریم. اگر حضور داریم در فضای مجازی در اینترنت به نحو احسن بهترین بازی خودمون رو بکنیم، به جای اینکه وارد دعواهای حیدری نعمتی بشیم و فحش‌کاری بکنیم، بریم به پیشبرد این خواسته ها بپردازیم، بریم به آگاه کردن بقیه مردم بپردازیم، به همراه کردن بقیه طیف‌های جامعه بپردازیم که این مشارکت حد اکثری باشه در این تغییر که انجام میشه. اما یادتون باشه که همچنان اون سناریوهای بد هم روی میز هست، یعنی همچنان اون سناریوی اتم از دستور خارج نیست به نظر من. و اینجا هستش که ما باید وقت رو غنیمت بشماریم. یعنی وقت تلف شدن وقت کمک میکنه به اینکه سناریوهایی که ما دوست نداریم اتفاق بیفته. یکیش همون سناریوی اتم هست، یکی دیگه‌ش هم سناریوی این هستش که یه بخشی از جمهوری اسلامی، مثلا فرض کنید به رهبری مجتبی خامنه‌ای، یه سری از اون به اصطلاح سیاستمداران ناراضی و یه سری از نیروهای امنیتی و سپاهی رو جمع بکنن دور خودشون و بیان جایگزین جمهوری اسلامی بشن، همون چیزی که بهش میگن استاهله. این هم میتونه اتفاق بیفته اگر ما وقت رو تلف کنیم. بنابراین وقت رو نباید تلف کنیم. تلف کردن وقت کمک میکنه که اون سناریوهایی که
غیر مردمی هست و ضد مردمی هست تا حدود زیادی، فرصت یا امکان انجام شدنشون فراهم میشه. اما غنیمت شمردن وقت و انجام دادن کارمون از همین الان باعث میشه که اون سناریو از دستور خارج بشه و اون هم کار ما چی است؟ کار ما حضور حد اکثری است، کار ما آگاه سازی هموطنان دیگه است، کار ما حضور درست هست، حضوری که نفع برسونه به مردم، حضوری که وقت تلف نکنه. وقت تلف کردن یعنی وارد درگیری های جناحی شدن. به هدف فکر کنید. هدف چیه؟ جایگزینی این سیاستمداران فاسد فعلی با سیاستمداران شایسته، آگاه و پاسخگو. این هدف اصلی ماست. همیشه باید به این فکر کنیم و با این هدف بریم جلو. هر فعالیتی که میکنیم با این هدف باشه. سپاسگزار از توجهتون. اگر این برنامه رو مفید یافتید حتما در اشتراک گذاری هم با دیگر دوستانتون کوشا باشید و به امید آزادی در همین نزدیکی. تا دیداری بعد، بدرود.